سلام، خیلی خوش اومدین به این برنامه. یه سوالی میخوام ازتون بپرسم، این که آیا تا حالا فکر کردین کاری که اونقدر عادی به نظر میاد مثل تمیز کردن خونه میتونه یه خطر خیلی جدی برای سلامتیتون باشه؟ امروز میخوایم یه تحقیقی رو با هم بررسی کنیم که نشون میده شاید اون هوایی که بعد از تمیزکاری نفس میکشیم اونقدرم که فکر میکنیم پاک و بی‌ضرر نیست. بریم سر اصل مطلب. تصور کنین بین اینکه مرتب از اسپری های تمیز کننده استفاده کنین و اینکه روزی یه پاکت سیگار رو به مدت 20 سال بکشین یه شباهت تکون دهنده وجود داشته باشه. یه مطالعه خیلی بزرگ نشون داده که تاثیر این دوتا کار روی ریه های شما میتونه یکی باشه. بله، درست شنیدید. توی این برنامه میخوایم ببینیم این ادعای عجیب و غریب از کجا اومده و علم در موردش چی میگه. این فقط یه تیتر زرد و جنجالی نیست، نه. پشت این ادعا نتیجه یه تحقیق علمی خیلی جدی و خیلی طولانی خوابیده. حالا بیایم ببینیم این مطالعه دقیق چی رو برای ما میخواد روشن بکنه. چیزی که این تحقیق رو اینقدر مهم میکنه مدت زمانشه، 20 سال. ببینید 20 سال زمان خیلی زیادیه. یعنی محققا تونستن اثرات تدریجی و بلند مدت رو ببینن، نه فقط یه سری واکنش‌های لحظه‌ای. و این تحقیق روی یک گروه کوچیک انجام نشده. صحبت از بیش از 6000 نفره. این تعداد شرکت کننده به نتایج اعتبار و وزن فوق‌العاده‌ای میده. یعنی نمیشه به سادگی از کنارش گذشت. پس اگر بخوایم خلاصه بکنیم، ما داریم در مورد یه تحقیق خیلی معتبر حرف میزنیم. 20 سال طول کشیده، دانشگاه برگن توی نروژ انجامش داده و بیش از 6000 نفر رو زیر نظر گرفتن، فقط برای اینکه بفهمن این مواد شیمیایی توی پاک کننده ها در دراز مدت چه بلایی سر ریه های ما میارن. خیلی خب، حالا که فهمیدیم این تحقیق چقدر معتبره، سوال اصلی اینه: کی بیشتر از همه در معرض خطره؟ جواب این سوال، یعنی یافته های این بخش، واقعا غافلگیرتون میکنه. حالا ببینیم داده ها چی میگن. و اینم از اون یافته عجیب. نتایج یه تفاوت جنسیتی خیلی خیلی مهم رو نشون میده. محققا فهمیدن که این کاهش شدید و سریع عملکرد ریه تقریبا به طور کامل فقط در زنها دیده شده. جالبه نه؟ در مقابل مردایی که به طور منظم نظافت میکردن، حالا چه تو خونه چه به عنوان شغل، اصلاً همچین تاثیر منفی قابل توجهی رو تجربه نکردن. خب حالا شاید بپرسین کاهش عملکرد ریه دقیقاً یعنی چی؟ محققا 2 چیز اصلی رو اندازه گرفتن. یکی FEV1 که یعنی چقدر هوا رو میتونین توی 1 ثانیه با فشار از ریه هاتون بدین بیرون، و اون یکی FVC یعنی کلاً ریه هاتون چقدر گنجایش هوا داره. توی زنهایی که توی این مطالعه بودن، هر دوی این عددها خیلی سریعتر از حالت عادی اومده بوده پایین. خب چرا این اتفاق میفته؟ دلیلش چی هست؟ به گفته خود محققا، علت اصلی اینه که مواد شیمیایی توی این محصولات، مخصوصا اسپری ها، دائما مجاری تنفسی ما رو تحریک میکنن. فکر کنین یه چیزی مدام داره ریه هاتون رو اذیت میکنه. همین التهاب و تحریک دائمی ذره ذره و در طول زمان به بافت ریه آسیب خیلی جدی میزنه. و اینجاست که قضیه واقعا مهم میشه. شاید فکر کنید خب این خطر فقط برای کسایی که شغلشون نظافت، درسته؟ نه، تحقیق خیلی واضح میگه که این آسیب دقیقاً برای هر کسی که به طور منظم توی خونه خودش هم تمیزکاری میکنه وجود داره. این یعنی مسئله دقیقاً به زندگی روزمره من و شما ربط داره. شنیدن این همه خبر نگران کننده، حتما میپرسیم پس تکلیف چیه؟ باید چی کار کنیم؟ خوشبختانه محققا یه سری راه حل ساده و عملی هم پیشنهاد دادن. حالا بیایم ببینیم چطوری میتونیم از ریه هامون محافظت بکنیم. راه پیش روی ما 2 قدم اصلیه. قدم اول یه تغییریه که خودمون باید توی عادت هامون ایجاد بکنیم و قدم دوم
یه تلاش بزرگتره برای اینکه قوانین و استانداردهای صنعت رو بهتر کنیم. جالبه که توصیه‌های محققا خیلی ساده است. اونا میگن برای بیشتر کارها یک دستمال میکروفایبر و آب خالی کافیه و تاکید میکنن که به شدت از اسپری ها دوری کنیم. چرا؟ خب چون این اسپری ها ذرات شیمیایی رو مستقیما پخش میکنن تو هوا و ما هم مستقیما نفس میکشیم و میره توی ریه هامون. و در نهایت هم میگن ما به عنوان مصرف کننده باید از شرکت ها و دولت ها بخوایم که قوانین سفت و سختری رو برای محافظت از سلامت همه ما بذارن. پس دفعه بعدی که دستتون رو بردین سمت اون اسپری های تمیز کننده، یه لحظه صبر کنین و از خودتون بپرسین توی هوای خونه خودم دارم چی نفس میکشم. شاید واقعا وقتش رسیده باشه که یه نگاه دوباره به انتخابمون بندازیم. امیدوارم که از این بررسی کوتاه لذت برده باشید. لطفاً انتقادات و پیشنهاداتتون رو برامون بنویسید. ممنون از همراهیتون با جهان لوگوس.